از نظر استدلال این قوی ترین قول است که در اون 3 مسجد اعتکاف جایز است. و دیگه شما دوباره مسلمان ها گفتم دچار آشفتگی نشوند، بگوین پس ما دیگه ما نداریم، نه اعتکاف ندارید، وگرنه دنبال گشتن شب قدر چه هست؟ قیام اللیل، شما که در خونه خودتم بشینی و شب زنده داری کنی در غیر رمضان هم باشد، کار پسندیده است، عبادت بزرگی است، فرق نمی‌کنه. هر وقت هر شب شما زنده داری بکنید به قصد عبادت است، اما اعتکاف نیست. اعتکاف در اون 3 مسجد است. خیلی خوب، اگر کسی اعتکاف کرد آیا چیکار باید بکند؟ آدابش چیست؟ سنت است که روزه باشد، همچنان که عایشه صدیقه بیان فرمود که در یک حدیثی بیان می کند عایشه صدیقه که می فرماید معتکف باید روزه باشد، هرچند این باید قطعی نیست، یعنی حتما اگر روزه نباشد نمیشه، چون امام عمر اولا یک شب در مسجد الحرام اعتکاف کرد در حالی که شب اصلا محل روزه نیست، اصلا چیزی جایی وقتی نیست که انسان در آن روزه باشد، نتیجتا میشه اعتکاف کرد بدون روزه. و اعتکاف هم فرق نمیکنه، برای زن و مرد جایز است و مشکلی نیست، مگر اینکه برای زن مشکلات دیگری پیش بیاید که مانع آن باشد. چون هنگامی که رسول خدا صلی الله علیه و سلم خواست اعتکاف کند، همسرانش عایشه صدیقه اجازه خواست، اجازه داد، بعدا حفصه اجازه خواست، اجازه داد، بعدا زینب اجازه خواست، اونم اجازه داد، بعدا یادش اومد رسول خدا فرمود صلی الله علیه و سلم یعنی آنان را آل بر اردتم، فرمود آیا واقعا قصد خیر داشتی به این کار یا قصدتون این بود که غیرت شما را وادار کرد؟ وقتی که دیدی عایشه اومده، مثلا حفصه اومد یکی پس از دیگری، انگار این بود که رسول خدا صلی الله علیه و سلم اون دفعه گفت دیگه جمع کرد، اعتکاف نکرد و آن را در شوال جبران کرد. آن را در شوال آن را قضا کرد. پس زن اگر یک مشکلی در آن وجود داشته باشد، یکی اولا اجازه همسر لازم دارد، دوم اینکه در نشستنش و اعتکافش باعث فتنه نشود برای دیگران، یا اصلا خودش دچار فتنه نشود به سبب دیگران. یعنی اگر دیدی در اونجا اختلاط زن و مرد وجود دارد و باعث فتنه می شود، این دیگه می تواند مانع باشد برای اینکه زن اعتکاف کند. و مردم وقتی که باعث فتنه شده برای خودشان، در اینجا فقط بحث زن نیست، مردم اینجوریه. پس این که آیا روزه باید باشد یا نباشد، این گفتیم بعضی از اهل علم مثل ابو حنیفه و مالک و امام احمد در یکی از قولهایش میگویند و عایشه صدیقه در اون حدیث بیان میکند و ابن عباس و ابن عمر یعنی در اون قول خودش بیان میکند که باید انسان روزه باشد وقتی که اعتکاف میکند. و میگویند پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم همیشه که اعتکاف کرده بالاخره با روزه بوده. اما و گفتن دلیل دیگر این است که آیه اعتکاف با آیه روزه با هم اومدن، در مورد اون آیاتی که میگه روزه صحبت میکنه، بعد از اون آیه اعتکاف اومده. و حدیثی که عایشه فرمود سنت است بر کسی که اعتکاف میکند مجلس را عیادت نکند، در تشییع جنازه شرکت نکند، با زنش نزدیکی نکند و از مسجد خارج نشود مگر کاری داشته باشد، نیاز مثل غذایی، خوراکی، وضوئی، غسلی، و یعنی این مگر برای چیزی که لازم باشد. و اعتکاف نکند جز با روزه و اعتکاف نکند جز در مسجد جامع.
این عایشه صدیقه این را بیان میکند و با استدلال با این چیزا گفتن باید اینجوری باشد. قول دوم میگه نه، اصلا روزه گرفتن واجب نیست برای اعتکاف، شرط نیست، بلکه میشه بدون روزه اعتکاف کرد، همچنان که امام عمر بدون روزه اصلا شب اعتکاف کرد. در نتیجه اون دلیلی نیست بر این قضیه. و این که رسول خدا صلی الله علیه و سلم در یک حدیث دیگری هست که میگه هنگامی که زنانش خواستن همه اومدند و بالاخره ترسید که این برای چشم هم چشمی هم دیگه باشد یا به خاطر اینکه غیرت آنها را فرا گرفته دو، گفتن مثلا عایشه کنار رسول خداست ما هم باشیم و اینا. وقتی که اومدن رسول خدا صلی الله علیه و سلم اون ما اعتکاف نکرد، بعدا آن را در اول شوال قضا کرد. اول شوال از کجا شروع میشد؟ از روز عید. پس روز عید که روزه نمیشه روزه گرفت، اصلا حرام است. پس در نتیجه این هم دلیل قول دوم است که میگویند روزه واجب نیست، که قول مذهب امام شافعی و امام احمد در قول مشهور است و از امام علی و امام ابن مسعود هم روایت شده است. در نتیجه این قول قوی‌تر و با یعنی از نظر استدلال قوی‌تر است. و اینکه گویا از امام ابن عباس حدیثی روایت شده کسی که میخواد اعتکاف کند بر او روزه نیست مگر خودش بر خودش قرار دهد، که این هم از نظر سند ضعیف است، بلکه به عنوان یک حدیث، اما به عنوان قول خود ابن عباس بله. یعنی امام ابن عباس هم نظرش بر این بوده که اعتکاف روزه نمیخواد، شرط نیست، چون در واقع اعتکاف خودش یک عبادت مستقل است، همچنان که روزه یک عبادت مستقل است. در نتیجه شرط برای هم دیگر نیستن. اینها مطالبی بودن که ظاهرا در مورد اعتکاف. و یک نکته دیگری هست که آیا حد اقل و حد اکثرش چنده؟ ظاهرا دلیلی برای حد اقلش وجود ندارد. بعضی گفتن یک شب، چون امام عمر در این حدیث که مشخص از رسول خدا سوال کرد صلی الله علیه و سلم، اون فرمود بله اون شب اعتکاف کن. پس بعضی گفتن حد اقلش یک روز و شب است، و بعضی گفتن 3 شبانه روز است، و بعضی هم گفتن 10 شبانه روز. اما در واقع حدی برای زمان وجود ندارد تا چه اندازه باشد، که این مذهب امام ابو حنیفه و امام شافعی است و جمهور علما بر این هستند که حدی برای اقل ندارد. اما مالک گفت باید یا شب روز، یک شبانه روز و 3 شبانه روز و 10 شبانه روز از او نقل شده. و زمان این است که کی اگر کسی خواست 10 شب آخر رمضان اعتکاف کند، کی وارد جای اعتکافش میشود در مسجد، چون میتونی اینجا یک خیمه برای خودت بزنی، یک چادری برای خودت بزنی اونجا و تو اتاق خودت اونجا مشغول عبادت و قرآن و نماز باشید، و وقتی جماعت ها از آن بیرون بیایید و بالاخره در نماز جماعت و اینا شرکت کنید. چه وقتی باید وارد شوید؟ میگه مثلا 20 که تمام میشه، روز 21 صبحش بعد از نماز صبح وارد اعتکافت میشوید، همچنان که رسول خدا صلی الله علیه و سلم آنچنان کرده. و این قول امام اوزاعی و امام لیث و امام ثوری است. اما 4 امام اهل سنت میگویند باید روز 20 قبل از غروب خورشید آخرین روز رمضان وارد اعتکاف شوید، که این قول با اون حدیث صحیح که رسول خدا صلی الله علیه و سلم انجام داده خیلی موافقت نمی کند. حدیث صحیح است که رسول خدا صلی الله علیه و سلم در 10 شب اخیر که وارد می شد بالاخره نماز صبح را می خوند، بعد از نماز صبح وارد می شد. و ما هم قرارمون بر این بوده که دنبال دلیل باشیم، قولی که مطابق قرآن و سنت باشد، کار به این نداشته باشیم اون شخص بزرگوار چی فرموده و اون چی نفرموده. در اینجا
قول امام اوزاعی و امام لیث و امام ثوری که از 4 امام کمتر نیستند، در حد اونا هستند و علمایی هستند در حد اونا. ظاهرا در اینجا وقت ما به پایان رسیده است. همه شما را به خداوند بزرگ میسپارم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.